حالا ما بیشتر رو بحث زبانهای در واقع های لول میخوایم کار کنیم و شروعمون هم با زبان جاوا اسکریپته. جاوا اسکریپت در واقع زبانیه که روی بروزرها حالا بیشتر اجرا میشه. کاربردش اینه. یعنی چی رو بروزر؟ شما زمانی که یه سایت رو باز میکنه یاد گرفتید که این HTML CSS رو در واقع داره با ما یه تصویر رندر میکنه دیگه. یعنی اون مفاهیم HTML CSS رو به ما یه تصویر خوشگل معنادار هیومن فرندلی داره به ما میده. و حالا گفتیم که جاوا اسکریپت مثل در واقع بخش هوشمند ساختمونه. وقتی مثل شما یه دکمه رو میزنید چراغ روشن میشه. وقتی مثلا در پارکینگ ریموتش رو میزنی باز میشه، یا میری جلوی درها اصلا باز میشن. اینا میشه بخش های فانکشنال یه ساختمان. گفتیم HTML مثل ستونشه و CSS هم مثل در واقع نما و ظاهر و جزئیات اون ساختمونه. ساختمون ما روی بروزر ما داره اجرا میشه، پس از رم و سی پی یو و هارد کامپیوتر ما داره استفاده میکنه. پس این چیزی که رو کامپیوتره بهش میگن فرانت اند. اگه قراره مثلا 100 تا عدد رو تو مثلا سرور فکر کنید دیجیکالا محاسبه کنه در نهایت جمعش رو به ما بده، اون محاسبات زحمتش، انرژیش، رم و سی پی یو سرورهای اون سایت رو مصرف میکنه، میخوره و با ما کاری نداره و ما یه عدد خروجی مثلا 712 میاد اینجا به ما میده. اینکه از کجا اومده و چه محاسباتی شده رو ما نمیدونیم. جاوا اسکریپت هم در واقع رو بروزر ما اجرا میشه، یعنی کدیه که ما میزنیم روی بروزر ما و روی در واقع HTML رو بستر HTML CSS ما میاد تغییرات اعمال میکنه. من یه پروژه ساده درست کنم برای و یه تیکه کد ساده بذارم. بود اینجا. این یه فایل HTML ساده ما. خب چجور جاوا اسکریپت رو بهش اضافه کنیم؟ در واقع یه تگ اسکریپت بعد بیایم اینجا بهش اضافه کنیم. اینم باز در واقع مثل CSS هم شما میتونید تو هد اضافه کنید، هم میتونید یه فایل جدا داشته باشید، اونها رو باز میتونید جدا میگه و هم میتونید یه تیکه فقط داخل HTML تون داشته باشید. من خیلی ساده یه دستور ساده باش میذارم، میگم console.like hello world. اینو سیوش میکنم، بعد اینجا میام اینسپکت. این دفعه با کنسول کار دارم. صفحه که رفرش کنم چیکار میکنه؟ واسه من میاره در واقع اون دستورم رو واسه من اجرا میکنه. به محض اینکه پیج من لود میشه دستورات جاوا اسکریپتی منم باهاش چی میشه؟ اجرا میشه. و اینا اگه چند بار هم بزنم چند بار میاره.
این یه حالت خیلی کلی و ساده است، یه دستور خیلی ساده است و در واقع برای ما یه لاگی رو میندازه و در واقع خروجی کار به ما نشون میده. این خیلی جا به کار ما میاد که مثلا از روند پروژه بدونیم کجاست و چجوری کار میکنه و داخلش رو ما هر متنی رو داخل در کوتیشن بذاریم به اون میاره نشون میده. حالا باز میریم استرینگا رو با هم بررسی میکنیم، جزئیات رو میگیم. یه نکته دیگه است، شما آخر دستوراتش میتونید سمیکالون بذارید، میتونید نذارید، هیچ فرقی نداره. من یکم تغییرات بدم. این از حالا کلیات HTML جاوا اسکریپت. بعدش میایم با هم، حالا من انواع کار کردن با حافظه و اینکه اصلا چه جوری ما با جاوا اسکریپت میتونیم بیایم محتویات یا اکشن های HTML رو بخونیم، مثلا یه جای کلیک میکنیم یا موسمون میبریم جای هر اتفاق دیگه ای، یا اینکه بیایم یه المنت رو در واقع تغییر بدیم که مثلا اگه ما یه دکمه رو کلیک کردیم محتوا اینو عوض کنیم، بیایم رنگش رو عوض کنیم یا یه تغییراتی توش انجام بدیم و بریم برای بخشای دیگه‌اش.